آره، مثل خیلی از شما منم به فضای مجازی اعتیاد دارم. زیاد نمیتونم مثال بزنم از زمانهایی که ازش استفاده نمیکنم. این روزا خیلی ساده است که درگیر دوپامین بیهوده بشی، با نوتیفیکیشن های بیهوده، اسکرول کردن و دیدن ریزهای بی‌معنی و تلف کردن زندگی جلوی صفحه گوشی به جای زندگی کردن. من همیشه آدمیم که دوست دارم کاری رو بکنم که بقیه میگن نمیتونی، ولی مدت هاست که اون آدم خود منم که از پشت گوشی بیرون نمیام، خود منم که میگم نمیتونی. پس تصمیم گرفتم خودم رو به چالش بکشم و 7 روز فضای مجازی رو کنار بذارم و دوپامین مغزم رو ریست کنم. کلی ویدیو و کانال مختلف در مورد ریست و دوپامین و ترک فضای مجازی دیدم. قوانین ما ساده است. شب زود بخوابم و صبح 7 صبح بیدار شم. هر روز باید ورزش کنم. استفاده از فضای مجازی برای سرگرمی رو قطع کنم و از گوشی فقط برای کار و صحبت با اطرافیانم استفاده کنم. تنها تایمی که اجازه دارم بازی کنم برای ضبط گیم پلی. دوش بگم تعطیله و دوش سرد جاشو میگیره. هر روز 50 صفحه کتاب برای کمک به خودشناسی بخونم و هر روز حداقل 10 دقیقه با مدیتیشن ذهنم خاموش کنم. پورن هم تعطیله. البته من پورن نمیبینم. اگر بتونم توی این هفته همه این کارا رو در بهترین حالت انجام بدم، به هدفم میرسم و اونم یک بار برای همیشه رو برنامه زندگی کردنه. خب الان شنبه شبه و من قراره از فردا صبح این چالش رو شروع بکنم. یکم استرس دارم، یکم هیجان. رفیقم که همیشه با هم حرف میزنه داره به دلداری میده و میگه که تو میتونی این کار رو انجام بدی. مرسی. چیه باز داری با رفیق خیالی حرف میزنی؟ ها؟ اپ‌های فضای مجازی رو هاید کردم و فقط اونایی که برای کارم نیاز داشتم و نگه داشتم و براشون محدودیت زمانی گذاشتم، چون هر جوری بخوایم حساب بکنیم 12 ساعت اسکرین تایم داخل روز اصلا سالم نیست. یعنی 8 ساعت اگه من میخوابیدم 12 ساعت از گوشیم استفاده میکردم. من فقط 4 ساعت از روز گوشی دستم نیست. این چه مسخره بازیه. What the fuck؟ صبح روز اول خیلی سخت بود. تو سرم این بود که 6 بیدار شم و زودتر آماده شم برم بیرون، ولی از اونجا که 6 صبح زمستون رو تا به حال ندیده بودم، دیدم هنوز شبه و تصمیم گرفتم 1 ساعت دیگه بخوابم. ولی هدف مهمتر بود و رفتم سمت مسواک زدن. چیزی که این دفعه عوض شده بود این بود که من در حین مسواک زدن باید حداقل 10-20 تا ریلز نگاه می‌کردم، ولی الان فقط من بودم و افکارم. لباس پوشیدن خیلی سخت بود برام، ولی بالاخره موفق شدم. برای دویدن یه خرما کافی بود. روز اول بود و تنها چیزی که داشتم بهش فکر می‌کردم این بود که ریدم تو این چالش. زندگی خوب و برنامه روی کاغذ خیلی خفنه، ولی وقتی انجامش میدی کوچولو درد داره. دیگه با گوپرو بریم، گوشی رو می‌ذاریم اینجا، یک جرعه آب. وای، رانندگی بدون موزیک حسی بود که زیاد تجربهش نکرده بودم. من داشتم گفتم من این همه دارم غر میزنم راجع به اینکه اومدم انگار جزء 1% جامعه‌ام. دیدم این همه آدم اینجا مثلا یه روز هیچ تنش نیست. منو نگاه مثلا کلی لباس پوشیدم. اصلا فکر نمی‌کردم پارک اینقدر شلوغ باشه. این همه آدم سحرخیز وجود داره. اینقدر شلوغ بود که من اصلا روم نمیشد فیلم بگیرم. سرعت کم، آهسته پیوسته. یه دور پارک رو بریم تمام. اولی سرد بود، یکم دویدن برام رو مخ بود، ولی بعد یه مدت ریتمش دستم اومد. الان نزدیک 2 کیلومتر دویدیم. خیلی استرس دارم. هنوز سردم نیست. هر موقع نزدیک این لعنتی گوشی میشم یه حسی بهم میگه داری عقب میمونی. برو ریز ببین. من از بچگی معتاد بودم. معتاد دیدن کارتون با غذا و من الان باید با بزرگترین اعتیاد زندگیم کنار بیام. یه اوتمیل داریم الان و حوصله‌ام سر رفته. چقدر خوب زندگی کردن سخته. دیگه باید میرفتم باشگاه. نبوده موزیک رو من الان دارم با اینکه موزیک تو سرمه جبران میکنم. بلاز باز میاد رسیدم باشگاه و اولین باره که ایرپادم رو حالا جا نذاشتم خودم نیاوردم. تو باشگاه آهنگ هست. اولین چیزی که تغییر کرد اینه که من هر وقت میومدم باشگاه اولین چیزی که تو دستم میگرفتم گوشی بود، مخصوصا تردمیل. ولی الان هیچ چیزی با خودم نیاوردم و گوشی رو گذاشتم داخل کمد. خیلی بده. الان همش ذهنم روی اینه که گوشیم الان تو کموده، ممکنه یکی زنگ بزنه چیزی مهم بخواد بگه، مغز میخواد تو رو گول بزنه که توی فکر کنی یه چیزی مهم الان یکی بخواد بهت بگه. بدون ردخور همیشه بین تمرین میرفتم سراغ گوشیم. این که الان بین تمرین نمیدونم چیکار کنم خیلی اذیتم میکنه. ولی یه چیزی بگم، یه حس میکنم کیفیت تمرینم بیشتر شده. از باشگاه اومدم و حسی که الان دارم و بخوام توصیف بکنم اینه که جیش دارم. بیشتر از همه از این پارت میترسم، دوشاب سرد.
وای نمیدونم چرا این دوش آب سرد احساس میکنم تمرکز تو 10 برابر میکنه. تمام افکار خاموش میشه. تنها چیزی که بهش میتونی فکر کنی آبیه که داره میزه. تو سرم احساس میکردم کل روزم گذشته ولی تازه بعد میرفتم سر ضبط ویدیو. من فقط بس سریع آماده شدم که برم سر ویدیو متری. یکی از سریع‌ترین آماده شدن‌های عمرم بود اینکه وسطش نمیرفتم اینستا ببینم. بله سلام. خوش اومدید. کردم دوی. 6 صبح بیداری حالت خوبه؟ 6 صبح نه 7 صبح بیدار شدم. 6 صبح بیدار شدم هوا تاریکه گفتم برم بیرون خفتم میکنم. ویدیو ایرازا رو گرفتیم. یک عدد پرنکی بود که اینجا کمک کرد. چه حسی دارید اون کاری که دوست پسر دارید؟ فعلا آزاری بهم نرسون. موزیک نداریم ما. یعنی چی؟ من نه موزیک گوش کنم. من که گوش میدم. چرا من گوش میدم. چه رفتی به گوشت داره؟ نه تو باید آرامش داشته باشی. ایلا جان دوپامین های بد زندگی تو بیرون کن. آهنگ الان جزو دوپامین بده؟ آره. فعلا آزاری بهم نرسون. واه زیدم برام چی درست کرده. اوف واه این اولین بار من دارم دستپخت اینا رو میخورم. واه عزیزم من باید برم خونه کتاب بخونم و مدیتیشن کنم. دوست پسرت چه حسی داری که کتاب میخونه و مدیتیشن میکنه؟ من اومدم خونه. پلنی که الان بعد انجام بدم اینه که من باید هر روزی حداقل 10 دقیقه مدیتیشن بکنم. ولی من اصلا بلد نیستم چجوری برای این کار رو انجام بدم و من بعد از یوتیوب کمک بگیرم که چجوری مدیتیشن کنم. و مدیتیشن خیلی حس عجیبی بود. مغزم همش داشت سعی میکرد فکرهای مختلفو بزنه تو صورتم ولی من هی باید سعی میکردم روی تنفس کردنم تمرکز کنم. میدونم اونجوری که باید انجامش ندادم ولی مطمئنم تو روزهای عادی برام راحت تر میشد. تجربه‌ام چی بود؟ ذهنم همش میرفت سمت فکرهای اصلا رندوم. مغز من داشت تمام تلاشش رو میکرد من به یه چیزی فکر کنم. طبق چیزی که یارو میگفت هر بار که تو بفهمی داری فکر میکنی و جلوی فکرت رو بگیری و دوباره به نفس کشیدن فکر بکنی عین مثلا یک عدد جلو بازو میمونه. داری ذهنت رو تمرین میدی که بتونه خودش رو کنترل کنه. یه نکته خنده‌داری که الان اتفاق افتاده این بود که من قرار بود هفته پیش گوشی جدید بگیرم. سفارش دیرتر شد و سفارش تازه الان رسیده. دقیقاً روز اول چالش استفاده نکردن از فضای مجازی و دقیقاً امروز من باید برم گوشی جدیدم رو بگیرم و شما با من بیایید. آقا گرفتیمش ولی قابل استفاده نیست. این که گوشه هم قابل استفاده نیست. بچه چالشمون به چالش بدون گوشی انتقال پیدا کرد. مشاهدتم به جایی که بدون گوشی اینم گوشی آقا متعلیه. گوشی عمو رو بگیر. تست میشه الان. 1 ساعت تا کلاسیکو مونده و ما باید تا قبلش غذا بخوریم. میبینه خطا رو میگیره دست در جیب پشت شورت. گوشی جدیدمو گرفتم ولی حس خاصی راجبش نداشتم چون استفاده‌ای نمیتونستم ازش بکنم. شب عجیبی بود. حس بالی داشتم که داشتم با رفیقام فوتبال نگاه می‌کردم. اونم کنار همدیگه نه تو دیسکورد. مثل اینکه همه کنار همدیگه باشیم و همدیگه چرت و پرت بگیم بدون اینکه پشت صفحه دیجیتالی باشیم. حس باحالی بود. ولی خب رئال 5 تا گل خورد و حسابی اعصابم خورد شد. عجیبه هامی میخنده. فردا صبح ساعت چند با بیدار شی؟ پس سریعتر بگیر بخواب که وایسا بچه اینم بگی این بود؟ نمیدونم. آره نه این بود. نه وایسا بچه ما طرفدار من اصلا فوتبالی نیستم. من فقط حامی هرس میخوره خوشم میاد. امروز روز شلوغی بود ولی میدونستم که روزهای بیکارتر از این منتظرم و باید خودمو سرگرم میکردم. شاید سخت بود ولی به زور انجامش دادم. مدام تو سرم فکر میکردم یه قولیه که تو به خودت دادی میخوای دوباره قول خودتو بشکنی. همش تو سرم جنگ بود. انگار کل اعتماد به نفس زندگیم بستگی به این داره که بتونم این چالش رو درست انجام بدم. این چالش فقط واسه من یه ویدیو یوتیوب نبود. روز دوم الان در اوج حوصله سر رفتنم. همش حس میکنم که از کل دنیا عقب افتادم. کلی اتفاق داخل فضای مجازی افتادن. نمیدونم. پارک خلوت‌تر از دیروز بود و سردتر از همیشه. انقدر هوا سرد بود حس میکردم ریه‌هام یخچال شده. چی میتونست امروز رو واسم بدتر کنه؟ خدا بخیر. دوش آب سرد. دوش عدم دریافت دوپامین وارد تو صورتم. حالم بده بکنم. موقعی که زیر دوش بودم خیلی حس بدی داشتم ولی الان از
انرژی تو صدام میتونید بفهمید که احساس میکنم که خیلی حس بهتری دارم. خیلی باحاله، من کم کم دارم فنش میشم. به کارام رسیدم، نشستم اسکریپت ویدیو رو نوشتم و لباس پوشیدم. الان برم سر ضبط ویدیو ویردوز. امروز خیلی اعتیاد به فضای مجازی بیشتر حس کردم. کارام بهتر پیش میره ولی فقط دارم کار میکنم. تفریح هم ورزش کردنه که امروز واقعا توانایی این که برم باشگاه رو نداشتم. فقط تونستم برای ورزش امروزم برم بدوم. امروز دارم اذیت میشم. نیاز دارم یه اتفاق خوب بیفته، یه ذره دوپامین بهم بده. موقعی که درگیر ضبط ویدیو هم خیلی خوبه چون فقط دارم به ضبط ویدیو فکر میکنم. کسی که دارم موتور میزنه اینجوری که آقا من یه چیزی میخوام بخورم. مثلا خیلی آرایشگاهی بیای یکی از چیزایی که برای من مهمه موقعی که داشتی به اون خفتگیرا پول میدادی بیا من خفت کنم موها تو خونه زدی بودی. خیلی حوصله‌ام سر رفته، یعنی اصلا یه جوریم همش می‌خواستم برم دوباره تو گوشی یه بار نزدیک بود لغزش کنم. بیا برو تو گوشی نگاه کن، این اینستاگرامه، نگاه کن. من باورم نمیشه که دوپامینه مغز من از موهای علی بود امروز. خیلی خوب بود که بعد از اون روز رو با بچه‌ها سپری کردم. سویچ حداقل نبود حواس پرتی‌ها و عادت‌های بدم رو یادم نمیومد. الان یه جوری هم که دلم بخواد یه کار فان و مهیج انجام بدم. نه بذار بچه پشت نشون بده. نکن تو دهنت دیگه. ولی یه سری جاهایی که بچه‌ها میرفتن تو گوشیشون این که من نمیتونستم این کارو بکنم خیلی بیشتر تو چشم میومد. من الان میدونم چیه این i8 ماینکرافت. تقریبا 11 شبه من دیگه واقعا داره خوابم میگیرم. این چالش تو روز دوم تقریبا داشت منو شکست میداد. وقتی فرصت پرت کردن حواسم رو با عادتهای بد از خودم گرفته بودم ذهنم فرصت اینو داشت که چیزای خیلی بدی رو یادم بیاره. من فقط به یه قانون فکر میکردم: سر حرفت بمون. بخوام سعی که چشمم ببندم بیهوش میشم، من خسته دارم میبینم. دوستتون دارم. درد یا لذت کاری که انجام میدی همیشه نمیمونه، ولی افتخار یا شرمندگیش چرا. امروز روز بهتری نسبت به روز قبل برام بود. مثلا بخوام درست تعریف بکنم با عادتهای قبلی مشکل داشتم و برگشتم بهشون برام یه جوری بود، ولی هنوز با عادتهای جدیدم هم اخت نگرفته بود. الان تقریبا ساعت 8 صبح. امروز خدا رو شکر چون بیشتر خوابیدم انرژی بیشتری دارم. از دیروز حالم بهتره. امروز صبح وقتی بیدار شدم مثل قبل نبود که عادت داشته باشم برام گوشیمو چک کنم. این تازگی داشت واسم. من الان گوشی فقط برای زنگ زدن و کارهای یوتیوب، یعنی صحبت کردن با ایتورا و ویدیو چک کردم مثلا چقدر خورد و اینا و چت کردن با اینا استفاده میکنم. اسکرین تایم من رسیده به 2 ساعت و 10 دقیقه، یعنی از 13 ساعت رسیده به 2 ساعت و 10 دقیقه. این پیشرفت خار مادره. از شانس هم به خاطر تعطیلی باشگاه دیر باز شد و از برنامه عقب موندم، ولی خدا رو شکر باشگاه خلوت بود و سریع تونستم تمرینمو انجام بدم. اینا منتظرم بود و پوست کلمو میگن. هنوز نتونسته بودم با دوش آب سرد کنار بیام، ولی شاید حدوداً 20% نسبت به دیروز برام راحت تر. دیروز از اون روزایی بود که من رو برنامه بودم ولی دنیا رو برنامه نبود. دوش آب سرد واسه من اثرش میگه که وقتی بهم میخوره باعث میشه من به چی به غیر از این دوش آب ندارم فکر کنم. به این یک مویه داره رو میره سلام، ببخشید دیر اومدم. تقصیر باشگاه بچه‌ها دیدم. من 1.5 ساعت از برنامه‌ام عقب افتادم، ولی با نیم ساعت تأخیر اومدم. از 11:30 آمادم ساعت 1. خب می‌خواستی 11:30 آماده نشی و 1 نیست، الان 12:40 است. بخوام یه آپدیتی بهتون بدم، من از اونجایی که مثلا به بابام اومدم تبریک بگم، یه پست اومد که همین الان علیرضا پست کرده بود. خب داش علیرضا وقتی یه چیزی پست میکنه من باید کامنت بذارم. با به خدا نه در حقیقت میگم مثلا یه سری چیزای ریز از دستم در میره. خب واقعا از اسکرین تایم گوشیم میشه فهمید که من واقعا نمیرم فضای مجازی. یعنی سلام،
چطوری؟ دقیقاً چیزی که وقتی از فضای مجازی دور میشید میرید سمتش طبیعته. دقیقاً ما الان اومدیم تو طبیعت. فقط بچه‌ها خواستم بهتون یادآوری بکنم اگر دارید این ویدیو رو داخل آپارات میبینید لطفاً این کارو نکنید، به خاطر اینکه آپارات ویدیوهای ما رو میدزده. ما داریم برای ویدیومون هزینه میکنیم. اگه میخواین اما حمایت کنید و ما رو دوست دارید ویدیو رو داخل یوتیوب ببینید. نه میخوایم برای تولد الینا یک طرح بادکنک کیک درست کنیم اینجا. این که برای تولد الینا رفته بودیم تو طبیعت و داشتیم عکس می‌گرفتیم، خیلی حس خفنی داشت برام. میتونم بگم اون تایم کاملا نفهمیدم چه جوری گذشت. خب این از این. به قرآن باد زد. پشت تمام این عکسای پینترستی کلی بدبختی هست که می‌بینید. چطوری؟ اینجا آی با کله زد تو فکم. کار کردی؟ موقعی که اومدم خونه خیلی پکر بودم. بعد از اون تا شبش هم مشغول کتاب خوندن شدم و حوصله‌ام به شدت سر رفته بود و این داشت تو مخم میرفت. این کتاب که واسم از دیجیکالا بالاخره رسید، چون میخواستم این هفته این رو بخونم ولی اونجا که پیداش نکرده بودم تو رشت این رو شروع کرده بودم. کتاب باحالیه ولی خیلی طولانیه و روند کندی داره. برای همین تصمیم گرفتم که یه فصلی که خوندم استوپش بدم و این رو برم جلو که من خیلی تونستم تو یه روز بخونم. یعنی خیلی تو یه روز خوندم. یه بعد از ظهر تا شب 60 صفحه خوندم. یکی از چیزایی که در مورد خودم فهمیدم این بود که مدیتیشن خیلی برای من سخته. هر بار که سعی میکنم ذهنمو خالی کنم، ذهنم سعی میکنه مسخره ترین فکرا رو بیاره وسط و باهم حرف بزنه. با یه راه حلی پیدا میکردم که بتونم بهترش کنم. این کتاب جدیده انقدر منو درگیر خودش کرده بود که هر تایمی پیدا میکردم سعی میکردم بخونمش، حتی قبل خواب. هوا خیلی سرده. این سعی بارون میاد. مثلا نمیدونم چرا تو این هوا که نمیشه رفت پارک. اگه میخوام برم ورزش کنم و برم باشگاه تردمیل بزنم. سکوت خونه یه آرامش خیلی خاصی واسم داشت. ای لعنت به من حاجی. کی اومده به من گفته این چالش رو انجام بده؟ واقعا نمیدونم. یعنی سگ سرمایه دارم میلرزم. الان دیگه خوابم نمیاد. خواب نازم رو ریدم توش. مثل دیروز مثل پریروز دوباره دارم باشگاه اکت دارم نمیکنم. واقعا ریدم تو این چالش. از این هوا سرده ما 10 بار سخت‌تر می‌شه. روش آب سرد داشت واسم راحت تر میشد ولی سرمای زیاد هوا آب رو سردتر کرد. حالا وقتش بود که گیم پلی بگیرم. امروز هوا دلگیره ولی حداقل میتونم بگم رویم نسبت به دیروز یه 10% بهتره. چند شنبه است امروز. ریدم تو این روحیم. 2 تا کار خوب میتونم انجام بدم. یکی این که بشینم 10 دقیقه مدیتیشن امروزمو انجام بدم و کتاب بخونم. فکر کردم تو تایمی که برق نیست مدیتیشن کنم ولی یکم برام سخت بود. بعد از یکم کتاب خوندن رفتم پایین پیش خانواده و تا موقعی که برق بیاد پیششون بودم. بعد از 2 ساعت منتظر گذاشتن دوست دخترم توسط اداره برق، الان دیگه میخوایم بریم گیم پلی بگیریم. الان میخوام اولین کلابم با دوست دخترمو بگیرم. الینا به صورت رسمی دیگه یه یوتیوبر حساب میشه و خیلی هیجان دارم بابتش. سلام علیکم. میری قرار چه بازی کنیم؟ نه. Who's your daddy? Who's your daddy? پدر سگ بیا اینجا ببینم. من الان باباتم. Call me daddy. تو چرا اسکلتی؟ خیلی ترسناکه میشه ندوی دنبالم. بعد از مدت ها بازی کردن خیلی حس خفنی داشت. احساس می‌کنم رها. بعد از گیم پلی حوصله‌ام سر رفته بود. سخت‌ترین تایم روز همون قبل شبه که واقعا میمونم که چیکار باید بکنم. اونجا که داستان کتاب رو خیلی دوست داشتم یکم بیشتر خوندمش. به خودم قول دادم که از فردا این چالش رو قوی‌تر انجام بدم و به زور انجامش ندم. اول این چالش خیلی هیجان داشتم و خیلی انگیزه. به مرور زمان این روتینه تونست غالب بشه روم و رویمو بخوره. و من مثل یه ربات تو این چند وقت داشتم فقط قانونایی که خودم بر خودم چیدم و انجام میدادم. اکثرا بهم گفتن که حاجی
تو داری الان فقط خودتو شکنجه میدید. الان تایمت آزاد کردی و سعی کن یه کاری انجام بدی. در مورد حس حال بخوام بگم خیلی به هم ریختم و حتی شب قبل خواب فکر کنم روز دوم یا سوم بود که زدم زیر گریه. هدفم اینه که روز پنجم و ششم و آخر رو قوی‌تر برم جلو و سعی کنم 4 تا حرکت جدید بزنم، کاری که در حالت عادی انجام نمیدم. قول داده بودم روز پنجم قوی‌تر ادامه بدم. روز پنجم چالشه آب رو سرتر کردم و میخوام امروز بیشترین تایمی که میتونم این زیر بمیرم و ثبت کنم که چند دقیقه میدم. همون کارهای همیشگی رو کردم و به بهونه گیم پلی متلی بازم تونستم بازی کنم. استاد این یکی از بندهای قرارداده. من همونطور میتونم گیم بازی کنم موقع گیم پلی ضبط کردن. مرسی که بهم گفتی. قول داده بودم امروز باید فرق کنه و یه تفریح واقعی و فیزیکی انجام میدادم. چی بهتر از شهر بازی؟ واتساپ. اگر من چالش دارم دلیل نمیشه نیام تو شهر بازی با رفیقام بتر کنم. یو امشب میخوایم بریم بتر کنیم. ببین کوبی براینت تو میشناسی؟ پدر من بود، پسر خاله من بود. بابا فامیله. روز پنجم خیلی روز خوبی تو دفتر خاطرات من بود و بعد همینجوری ادامه میدادم. 816 بزن. جمعه بود، مثل همیشه صبح با باشگاه شروع کردم. تا قبل از این زیاد به نوشته‌های رو در و دیوار باشگاه دقت نمی‌کردم. روز ششم یه رنگ دیگه ای داشت، انگار کمتر از قبل به گوشی فکر می‌کردم. مثل همیشه دوش آب سرد و بعدش هیچ فیلمی نگرفتم. انقدر درگیر زندگی کردم بودم که زیاد براتون ثبت وقایع نکردم. هوا دیگه داره تاریک میشه و ما برای شب سالن فوتبال گرفتیم و از الان تیم فوتبال خفن باید بره تمرین کنه. آره جمع شدن که دارن دیگه تاکتیکا رو بچینیم ببینیم که داستان چیه. امروز جالبی بود واسم و تقریبا کل روز منتظر بودم که با بچه‌ها باشیم بریم فوتبال بازی بکنیم. هم تفریح بود واسم، همین که داشتم در حین این کار ورزش می‌کردم. علی وقتی ماشه زده امباپه و وقتی باشون بیرون بودم فقط داشتم به صحبتایی که داریم با هم دیگه میکنیم فکر میکردم. بعد از 6 روز داشتم تاثیرش رو حس میکردم. با اینکه بدنم خیلی گرفته بود ولی بازی کردن فوتبال خیلی داشت بهم حال میداد. هیچ کدوممون به غیر از پیکامی و یکم هم احسان فوتبالیست حرفه‌ای نیستیم، ولی همین که داشتیم با هم دیگه تایم میگذروندیم خیلی داشت خوش میگذشت. همش تو سرم این بود که صبح ورزش کردی شبم داری ورزش میکنی. بابا راکی بالبو. روز آخر امروز روز خیلی عجیبی بود. من صبح زود از خواب بیدار شدم و دیدم که بدن درد خیلی شدیدی دارم. به خاطر فوتبالی که دیشب انجام دادیم پام به شدت گرفته و اصلا داغون بودم. دیروز خیلی زیاد از حد ورزش کرده بودم. برای همین صبح به کارهام رسیدم. فایل های ویدیو رو جابجا کردم و آپلود کردم. الانم دارم این فایل ها رو ضبط میکنم، برای همین فولدرش خالیه. وایس های ویدیو رو ضبط کردم و ویدیوی امروزم چون شنبه ها ویدیو آپلود میکنم رو آپلود کردم. و امروز نرفتم باشگاه. ولی از اونجایی که دیشب ورزش کردم فکر کنم چالشو نداختم و الانم از موهام معلومه که باید برم آرایشگاه. من ساعت 4 باید برم پیش الینا، برای تولدش باید بریم خرید کنیم. اگر تونستم و دیدم انرژی دارم بعد از آرایشگاه میرم باشگاه. رفتم آرایشگاه موامو کوتاه کنم. عادت همیشگیم دیدن ریلز در حین کوتاه کردن مو بود، ولی این دفعه مسئله فرق می‌کرد. نتونستم تحمل کنم. رفتم باشگاه. حالم خوب بود و تمرکزم رو لحظه حال بود، نه یه ریلز در مورد یه مچ فوتبال 5 سال پیش. خب الان شب روز آخر چالش 7 روزه منه. تو این 7 روز چی شد؟ میتونم بگم تو این 7 روز بیشترین چیزی که تونستم بفهمم اینه که همه چی پله به پله آروم آروم برات آسان‌تر میشه. یکی از چیزایی که فهمیدم اینه که بیشتر تایمی که احساس میکردم کم دارم به خاطر اینه که 10 دقیقه 20 دقیقه تو طول روز درگیر چیزایی میشم که اصلا مهم نیست و میتونه حذف بشه
و کیفیت روز رو ببره بالاتر. این هفته بیشتر از همه کارهایی کردم که در حالت عادی شاید انجام نمیدادم. تایم گذروندم با خانواده، بیرون رفتن و عکاسی با دوست دخترم که خیلی خاطرات باحالی ساختم ازشون، شهر بازی رفتن و کتاب 13 رو تموم کردم و خیلی روم تاثیر گذاشت. حرفایی که این کتاب داشت میزد، نمیخوام مثلا فاز این افراد خیلی خرخونه بردارم، ولی خب باحال بود بخونید. حسم به خودم خیلی بهتر شده، کارهایی که میتونم بکنم خیلی بهتر شده. اینکه تونستم 7 روز پشت سر هم ورزش بکنم، جا نزنم، خیلی حس خوبی داشت. که 7 روز پشت سر هم هر روز بیشتر از روز قبل تونستم دوش آب سرد بگیرم، خیلی حس خوبی داشت. اینکه تونستم مدیتیشن رو تا یه حد قابل قبولی یاد بگیرم و الان میتونم خوب مدیتیشن کنم. من این روزهای آخر کمتر براتون ویدیو گرفتم و علتش این بود که دقیقاً این روزهای آخر چالشه داشت کاراشو درست انجام میداد. تا روزهای قبل من همچنان احساس وابستگی به گوشی رو داشتم، ولی تو این 2 روز آخر مثلا نمیفهمیدم گوشیم کجاست و واقعا تمرکزم روی زندگی اطراف اومده بود. من وقتی با افراد میرفتم بیرون، به محض اینکه حوصله‌ام سر میرفتم اینترنت، ولی الان شروع میکنم مکالمه برقرار کردن. خب این چیز خیلی عادیه، ولی تو سال 2025 فکر کنم عادی نیست. در کل شاید مامانا راست میگن، مشکل همین گوشیه که تو دستمونه. امروز اگه بخوام تعریف بکنم، مثل همیشه تمرین کردم، دوش آب سرد گرفتم، چند صفحه از این یکی کتاب رو خوندم چون 13 رو تموم کردم و برای تولد الینا رفتیم کلی خرید کردیم. در حین خرید اصلا به گوشیم فکرم نمی‌کردم، واسه همین نتونستم ویدیو بگیرم. و تولد فردا فکر کنم بعد از مدت‌ها تولدیه که شاید زیاد نخوام برم سمت گوشیم و من اینو مدیون شما هستم. شما تونستین با نگاه کردن من ببین انگیزه رو بدین که به خاطر شماها هم که شده این کارو با زندگی خودم بکنم و وقتی این کارو با زندگی خودم بکنم بتونم حداقل 1-2 نفری که دارن این ویدیو رو میبینن هم انگیزه بدم که این کار رو انجام بدن. خیلی دوست دارم که پیکامی و متلی هم این چالش رو انجام بدن، رو قرار خیلی بهشون حال بده و بیشتر از همه دلم میخواد که این چالش تمام بشه، بشینم گیم بازی کنم. همین، یعنی من چیزی که بیشتر از همه اعصابم خورده ندارم تو این چالش گیم بازی کردنه که جزئی از کارمه و دیگه با گیم زدن نباید مشکل داشته باشم و هم نداشته باش. اوکیه، اینو مامان راست نمیگن.